مگه میشه؟ پشمک حاج عبدالله با کمی آرد و شکر؟ معرکه است، از دستش ندید. قبل از هر چیزی دکمه سابسکرایب و زنگوله رو بزنید تا بریم سراغ آموزش امروزمون. 2 لیوان آرد رو تفت بدید تا بوی آرد بلند بشه و کمی طلایی بشه. دو پیمانه شکر و نصف پیمانه آب و 1 قاشق غذاخوری آب لیمو رو داخل تابه بریزید تا بجوشه. وقتی کمی تغییر رنگ داد از روی حرارت بردارید. روی کاغذ نسوز کمی روغن بزنید. و شربت رو بریزید. با لیسک زیر و رو کنید تا کمی خنک بشه. شربت رو به ظرف آردها منتقل کنید و وسطش به این صورت یه سوراخ ایجاد کنید. شروع کنید به تابیدن و کشیدن. به این شکل. آرد بپاشید تا به هم نچسبه. باید سریع انجام بدید تا شربت سرد و شکننده نشه. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. دوستان عزیزم، ما توی کانالمون کلی آموزش خیلی جالب و کاربردی داریم که نمونه‌ش رو هیچ کجا نمیتونید پیدا کنید. یه سر بزنید تا ببینید که چطور میتونید با مواد ساده و در دسترس کلی غذا و شیرینی‌های جدید و خوشمزه درست کنید.
آموزشی هم که این بالا براتون گذاشتم و از دست ندید که معرکه است. ته فنجان قالب بزنید و با پودر پسته تزیین کنید. دوستان عزیزم، ممنون میشم نظراتتون رو در مورد این آموزش بنویسید و یا اگه سوالی دارید داخل کامنت ها حتما بپرسید. ما به تمام سوالات شما پاسخ میدیم. باورتون میشه به همین راحتی درست بشه؟ نظراتتون رو برامون بنویسید. نوش جان. اگه این آموزش رو دوست داشتید حتما ویدیوهای دیگمون رو هم که توی کانالمون هست ببینید. مطمئنم خوشتون میاد. ممنون از اینکه ویدیوهای ما رو لایک میکنید و انگیزه میدید تا آموزش‌های بیشتری تهیه کنیم.